مطمئنم تا حالا کپکو ندیدید چجوری کبابش میکنن. این کپکای خوشگل رو میشوریم و داخل این سس خورد میکنیم. حالا متریال سس هم بهتون میگم. به همین راحتی میخوابونیم و بعد از مثلا 3 تا 4 ساعت بعد به سیخ میکشیم و خیلی آروم روی آتیش ملایم میذاریم به این صورت بدون اینکه باد بزنیم و بعدش داخل یک دیس خوشگل میکشیم و دیزاینش میکنیم. میریم برای نوش جان کردن این کپکای خوشمزه. سسش هم خردل و روغن و فلفل قرمز و آب لیمو و یه کوچولو پودر کره. به همین راحتی. البته زعفرون هم داخل سس داره. امیدوارم که از این آموزش